من به بزرگ من هوشنگ کارگنجیات متولد 1323 تهران هستم. تهران متولد شدم. پدرم نظامی بودم، منتقل شدیم به ارومیه. 14 سالم بود که ورزش تو ارومیه شروع کردم. یه مسابقات قهرمان کشوری تو ارومیه برگزار میشد که تیم و استان ارومیه تو حیات تمرین میکردن. من رفتم دیدم تمرین میکنم، یکی از بچه‌ها گفت میتونی شما بزنی. من یه حرکتی که حرکت پرس بود، من این حرکت انجام بدم که قهرمان ارومیه که خودش قهرمان خوبی هم بود، من 10 کیلو بیشتر از اون پرس کردم. این حرکت باعث شد که من بین رشته برم. مسابقاتی که برگزار تو شد، من به اتفاق یکی از دوستانم رفتیم تماشای مسابقات قهرمان کشوری. با دیدن قهرمانان اون دوره، آقای استکی قهرمان ملی بودم، بعد پرویز جلایر، امیر منگشتی، محمد نصیری و منوچهر برومن، با دیدن این قهرمانا به این رشته علاقمند شدم. سال بعد که مسابقات قهرمانی آسیا بود، تیم وزمرداری اعزام شد، تو فیلیپین انجام شد. مانی تو این مسابقه من شرکت کردم، در یک شب فراموش نشدنی موفق شدم تمام رکوردهای ایران و آسیا رو جابجا بکنم. با مجموع 472.5 کیلو قهرمان اول آسیا شدم. این یه رکورد خوبی بود و در یک سال من 60 کیلو افزایش رکورد داشتم. واسه خبرنگارا همه اصلا باورشون نمیشد. 1972 انتخابی المپیک بود. من موچ دست راستم درد میکرد، ولی در همین رکوردی که داودی برگزار شد بازم موفق شدم 10 کیلو رکورد پرس ایران را جابجا بکنم. 180 کیلو تالایی که اصلا آسیایی ها و کره‌ای ها فاصله من خیلی بیشتر از اونا بود. رکورد من نزدیک رکورد دنیا هم بود. فقط یه روسی بود که یانتاز بود، اون 188 کیلو پرس کرده بود. بعد به خاطر مچ درد من اعزام نکردم تو بی مسابقه. ما رو انتخاب کردم، بردم مسابقات آسیایی. بعد مسابقات آسیایی ژاپن بود. در این مسابقه به من به اجبار گفتم باید چیکار بکنی، بیا یه وزن پایین‌تر بزنی. من دیگه نپرسیدم چرا این کار بکنم. بعد که متوجه شدم، دو تا از آقای منظری بود و بعد آقای پرویز جلایر مربی تیم بودن، گفتم بازه چی آخو من تو وزن بود به خودم زدم که راحت اولم. گفت نه شما بزنی بهتره. نپرسیدم، بعدا متوجه شدم به خاطر سرود بود، چون انقلاب شده بود ما هنوز سرود نداشتیم. من به اجبار من آوردم وزن پایین، من قهرمان سوم آسیا شدم. من همیشه شگردم اینه، تو تمرین با بچه ها شرط میبندم، میگم شما اگر یه حرکت 3 بار تکرار بکنین اینو میخوام نیروش اینو زیاد بکنم. این کاره با تیم باخته را چیه آماده کردم. تمام بچه ها دو اوج بودن. یادم تو اندونزی سرپرست کره جنوبی اومد با من صحبت کرد، آقای دکتر شعبی هم بودن، ایشون هم تو به زبان انگلیسی مسلط بودن. گفت شما بهترین کوچینگ از این ایران به شما چقدر میده؟ هیچ وقت یادم نمیده. اتفاق آقای عاملی هم الان زنده هستن، ایشون هم معاون آقای قرضی بودن که اعزام شده من از طرف سازمان نشسته بودن و تو کوتبای پارتی بود. تیم که اول میشه همیشه برای کوتبای پارتی بود و
گفتم برو ایران به من نزدیک 3000 دلار بگه. بعد با داخله با چی صحبت کردم، شما بهتر من تشریف میارید یا فلان؟ گفتم شما باید با ایران صحبت بکنید در جریان کمیته المپیک. من برگشتم منو خواستن، گفتن که کدوم با خود سرپرست سازمان بودن ایشون، شما به من 3000 دلار میدین. من ایرانو بردم بالا، شما به من سمرفی هستم 50000 تومان میدین. یه سال مسابقات نیروهای مسلح بود تو مرکز آموزش بود، تیم ما 23 سال اول بود، هیچ کس زورش نمیرسید. اون سال زمان جنگ هم بود، تو مرکز آموزش این مسابقه برگزار شد. اون موقع فرمانده این روایی هم صدداری بودن، خیلی علاقمند هم بودن. بعد آژیر زدن خاموشی، یکی از بچه های من یه دفعه سرد شد بدنش، یادم تیما باختش بعد از مستر دیدم فردا نوشتم بعد از 23 سال ما کارگرنجا رو شکست دادیم. فرمانده این نوای خیلی ناراحت شدن، زنگ زدن به اون خبرنگار یا اون نمیم کدام خبرگزاری بود، زنگ زدن گفتن کارگرنجا رو شما شکست دادیم، تیم کارگرنجا رو شکست دادیم. من اصلا من 80 بار رکوردهای ایران آسیل رو جابجا کردم تو آرشیو خبرنگار هست. بله من جواب چیز اون چیزی که هست تو آرشیو هست، من اضافه هم نمیگم، اون چیزی که هست. بعد 80 بار رکورد آسیا، من علاقه شدید داشتم این رشته. بعد که سرمربی شدم نقطه ضعف من میدونستم کجا، من ضعفم تو پا بود. اگر اون موقع چیه یه مربی خوب دنیا بود، شاید من رکورد دنیا رو میتونستم چیکار کنم، جابجا بکنم. من همیشه رو صحنه خوب کار میکردم. من تو تمرین تو وزنای سنگینم و هیچ وقت تمرین نزدم، همه رو تو مسابقه زدم، تمام رکورد رو تو آسیا میشکستم. تو صحنه خوب کار میکردم. من بچه هایی که انتخاب میکردم تمام وزن مردارم کسان رو انتخاب میکردم میبردم که تو صحنه خوب کار کنم. بیشتر از قهرمان ها تو تمرین خوبم، تو صحنه میرن چی کار میکنم میارم. چرا؟ مثلا فکر میکنی علتش چیه؟ چون خیلی هستن. آره بله، اینا کم به خاطر اینکه میترسن. یا اون مردم که میبینن چیه، یه مدار که وقتی آدم استرس داشته باشن نیروش کم میشه، کم میارستن. ولی من این کار، من از نظر روحی با تمام قهرمان ها صحبت میکردم. خودم یه کار روانشناسی هم خونده بودم، یه مدار بلد بودم. باید قبل از سرو سنه میگم تو اصلا این نیست که برای تو فرق میکنه، تو همون رکوردهایی که ایران زده توی سن قهرمان میشه. همینطور هم جو. من یادم که من یه دوست خوبی داشتم و دوست خوبم که چی، همه دوست خوب همون رقیب هم بود چیه، امیر والی بود. این دوپینگش همیشه چیز بود، پستو، مغز پستو، مویز و اینا بود. آره اینا خیلی انرژی میده، همیشه جیبش پر بود. ما اینا رو میخوردیم همیشه. عسل خوب میخوردیم. بعد خاویرم اون موقع فراوون بود. من اردو که بود همیشه زنده یاد برومن چهرچون چون سرمربی کشور بودم اون موقع چیکار میگه خاویر رو واسه همون میخرد میابود یعنی طرف خاویر نمیشه رفت پیشنهاد کردن یه دستی رسیم پیشنهاد کردش گفت بینا فکر بکنم بینام بیشتر خانم هم نمیزده چرا؟ نه. نه میگه نه دیگه تو نه اصحابت خراب بود راست بگه اون موقع که من سرمربی بودم همه بر علیه من بلند میشه گفتم شگرد من با مربی دیگه فرق میکنم من تمام قهرمان اول نگاه میکنم بینام کدام قسمت بدنش ضعیفه رو اون کار میکردم الان برنامه سرمربی می‌نویسه توجه کن همه تمرین می‌کنه من این کارو نمی‌کردم یعنی برای هر کسی با توجه به بله من... شرایط بدنش متفاوت بله. بود بله من همه رو می‌رفتم نگاه می‌کردم دیدم چیه نه یه سری منو دعوت کردن رفتم تونزا گفتن چند تا از این دختر خانم بودم نگاه کردم دیدم نه از هیچ کدومشون تکنیک نداره اصلا بلد نیستم از مردی بکنن من خیلی ناراحت شدم آره بعد مربیشون گفتم نه اینا به این زودی که نمیشه که برای کدام چه برنامه اینا باید من بشم نگاه بکنم آره اون ضعفشون کجاست اینا بدن سازی باید بشه و همینطور که وزمردی نمیشه این بلد نبود زور واقعی ما همینطور طبیعی وزمرداری میکرد اون موقع اگر یه مربی خوب
با کلاسیک داشتیم در حجاب اون 100% چیه؟ ما هم میتونیم اون محمد نسی هم خود ساخته بود اومد بود بالا. آره یه عجبه خوبی بود، یعنی همه تون بر اساس اون استعداد ذاتی نوشید بله، استعداد ذاتی اومد بود. آره تکنیم اونم خیلی خوب بود، کمتر از دنیا نبود، هیچ عیبی نداشتیم، فقط چیه؟ علمشو نداشتیم، نمی چی کار بکنیم در حجم. اون مربی ها اون موقع در همون سطح بودن دیگه. مثلا این چیزایی که من رفتم تمام مسابقات خارج که دیم، چند سفری که رفتم اینا رو یاد کردم. مثلا از ارتفاع زدن و همون بلغارستان که رفتم با اون ترک زبانه رفتم تیمشون دیدم، اومدم چیه تو اون جوان ها کار کردم که جوان ها سریع اومدم بالا. من یادم یه مسابقات باشگاهی بود، آقای علی مرادی قهرمان ملی بود. بعد یه شاگرد من اومدش تمام رکورداش جابجا کردش. بله. خوشم شد. کاری کاری این را از کجا تو میاری؟ از هز جیبت یه نفر میفته. گفتم همینه. من از هر جیبم یه شاگرد چیه میامد بیرون. چون عشق داشتم. توصیه که میکنم اول اولویت تو درس خوندنه. این اول درسشون رو بخونن. بعدا تمرینشون رو چی کار کنن؟ ادامه بدن بگیر. تمرین خوب و بعد با مربی خوبم کار بکنن. چه؟ علمشو داشته باشه. همین دیگه، من بیشتر از این دیگه حرف ندارم.